مردم همه صحبت رو کنار هم بذارین. این گراف هایی که بنده نشون دادم یادتون باشه، این منحنی ها رو بالا و پایین میکنن برای اینکه شما رو گول بزنه. نقش خط مار میکشن، نقشه مار میکشن و سعی میکنه که شما به اصطلاح به بیراهه برن. دو مرتبه میگه ما تصویب کردیم بریم تحقیق و تفحص کنیم، صحنه مجلس جلوشو گرفته. خب مجلس که 2000 نفر شورای نگهبان ازش حذف میکنه، نتیجه من شخصا خودم میگم، بارها گفتم، من خودم برای چوبه دار آماده کردم. این حداقل خونبهایی است که میخوام بدم برای آزادی. پنج بهمن امسال میشه 1460 روز از حصر موسوی و کروبی و خانم رهنورد میگذره. مسئله ادامه حصر و رفع حصر آقایان موسوی و کروبی چون ارتباط با نوعی به جروگان گرفتن وجدان عمومی کشوره، مسئله ایست که دارای بالاترین اهمیت سیاسی، امنیتی، تاریخی در جمهوری اسلامی است. امروز تمام اونهایی که دزدی کردن زیر عبای آقای جنتی هستن. از آقای جنتی که ادعا میکنه و بارها ادعا میکنه که طرفدار مستضعفین هست، طرفدار عدالت اجتماعی هست، بعد پرسید چرا هرچه دزد هست زیر عبای شماست. من فکر میکنم بعد از 4 سال خوب است که ما برگردیم به مسئولیت خودمون نگاه کنیم. ما در سالگرد حصر رهبران جنبش سبز بایستی از صبوری و مقاومت و ایستادگی تجلیل بکنیم. انگار که جنبش سبز مثل یک دردانه ای هست که همیشه این حس رو داشتم که باید خیلی ازش مراقبت بشه. خیلی عزیز هست، خیلی گرانقدر هست. این منطق پاشنه آشیل استبداده، منطقی که آقای موسوی هم داره، آقای کروبی هم داره، خانم رهنورد هم داره، تو مصاحبه هاشون دیدیم، تو مواضعشون دیدیم. و همین